خبر تنفروشی بازیگر مشهور سریال چوکور همه رو شوکه کرده. حالا بریم سراغ علت این اتفاق. دختر و پسرا به سلبریتی سودا خیلی خوش اومدید. اگر به اخبار ویژه سلبریتی های ترکی علاقه‌مندید، حتما کانال سلبریتی سودا رو همراهی کنید. بازیگر ترکی که به خاطر تغییر جنسیتش تصمیم بسیار عجیبی برای ادامه زندگیش گرفته. احمد ملیح یلماز در سال 1989 تو آنکارا به دنیا اومد. از گروه تئاتر دانشگاه آنکارا فارغ التحصیل شد. اون یه بازیگر با تجربه تئاتر هست، ولی در واقع باید بگیم که بود. دوستان، پیش از ادامه بگم که این پست صرفاً جنبه خبری داره و ما بدون هیچ اظهار نظری صرفاً گفته ها و مقالات نشریات رو نقل قول می‌کنیم. احمد ملیح یلماز علاوه بر کارهای تئاتری از سال 2010 بازی در فیلم‌ها و سریال‌های تلویزیونی رو شروع کرد و یکی از بهترین و ماندگارترین نقش‌های اون در سال 2018 شخصیت تمساح جلیل در سریال چوکور بود. احمد در سریال سقف‌های شیشه‌ای هم نقش شیناسی رو بازی کرد. و بالاخره در ژانویه 2022 اعلام همگانی کرد که اون یک ترنسه و اقدام به عمل تغییر جنسیت کرد و البته اسمش رو هم به ملی بندلی تغییر داد. با اینکه رسانه‌های ترکیه همیشه سعی در بروزرسانی افکار مردم دارن و سعی می‌کنن باورهای سنتی رو در افکار مردم کم رنگ‌تر نشون بدن، اما به نظر میرسه که افکار عمومی ترکیه هنوز خیلی چیزا رو پذیرا نیست. احمد یلماز بعد از تغییر جنسیتش کارش رو به کل از دست داده و در واقع پیشنهادی بهش نمیشه. این عدم پیشنهاد در واقع برگرفته از باورهای عمومی جامعه است و در نتیجه فیلمسازان و سریال سازان ترکیه ریسک نمی‌کنن که احمد یا به عبارت بهتر ملی رو به کار بگیرن، چرا که ممکنه اثرشون بایکوت بشه. نشریه حریت هم چند وقت پیش در مقاله بدون اشاره به شخص خاصی عنوان کرد که فیلمسازان ترکیه باید حواسشون باشه که همه ترکیه فقط در نسل جوان امروزیش خلاصه نمیشه و هنوز جامعه ما اعتقادات سفت و سخت مذهبی و سنتیش رو داره. این اولین اقدام به تغییر جنسیت در بین هنرمندان ترکیه نیست و آخریش هم نخواهد بود، چرا که این عمل و این اتفاق به خودی خود هیچ مشکلی نداره و کاملا قانونی و پذیرفته شده هست. حداقل مردم ترکیه در مورد یکی از بزرگترین هنرمندان خودشون یعنی بولند ارسوی این مسئله رو پذیرفتن و بهش احترام گذاشتن. چیزی که موضوع احمد یا ملی رو عجیب کرده حرفا و مصاحبه‌های اخیرش هست. احمد تو مصاحبه آخرش گفته ای کاش جامعه من رو میپذیرفت و به خاطر تغییر جنسیتم تردم نمیکرد که کارم رو از دست بدم و مجبور به تن فروشی بشم. من مجبور به این کار شدم، مادرم هم به همین دلیل با هم قطع رابطه کرده. حرفای آخر احمد بسیار عجیبه. این حرفا باعث واکنش‌های تندی در ترکیه شده. فعالان حقوق زن این رو توهین آشکاری به نیمی از جمعیت جهان که زنان هستن میدونن و میگن آیا زن بودن مساوی است با اجبار به تن دادن به هر کاری؟ مردم عادی ترکیه در واکنش به حرفای احمد گفتن که این اظهارات کاملا غیر منطقی و دور از عقله و توجیه غیر قابل پذیرشی هست نسبت به تمایل احمد به بی‌بندوباری، وگرنه آدمی که مایل به کار کردن باشه حتی در صورت از دست دادن کار اصلیش میره و از صفر شروع میکنه و حداقل گارسونی میکنه، نه تن فروشی. البته از سمتی نسل جدید ترکیه هم معتقدن ترنس‌ها به راحتی نمیتونن کار پیدا بکنن و شرایط اونا رو مجبور به این کار کرده و تا حدودی به احمد حق میدن. جالبه که بدونید با اینکه احمد سریال چوکور رو در میانه راه رها کرد ولی نقشش رو به قدری خوب و دقیق و به اصطلاح مردونه بازی کرد که تا مدت‌ها مردم ترکیه تغییر جنسیتش رو اصلا باور نمی‌کردن. به انتهای ویدیو رسیدیم، ولی شما حتما واسمون بنویسید که نظرتون در مورد این اتفاق عجیب چیه؟ آیا به احمد در مورد انتخاب شغل جدیدش حق میدین یا نه؟ خیلی متشکرم که همراهمون hastid. مثل همیشه مراقب خودتون باشید. خداحافظ. Mesleğimi ben almasaydım, keşke kadın olmak istediğim için mesleğim alınması yüzünden seks işçiliği yapmak zorunda kalmasaydım da annem bana küsmeseydi. Keşke her şey bu kadar zor olmasaydı, ben sadece kadın gibi hissettim.